اگر آن می که خوردی به سحر نبود گیرا، بستان ز من شرابی که قیامت است حقا. چه تفرج و تماشا که رسد ز جام اول. چه تفرج و تماشا که رسد ز جام اول. دومش نعوذ بالله چه کنم صفت سوم را. به نام خدا. ما امروز که 7 مهر ماهه، در واقع بزرگداشت جناب شمس تبریزی. شمس تبریزی شخصیت خیلی عجیبیه. حالا ما قبلا مفصل در مورد این آدم صحبت کردیم و تأثیر ایشون در نگاه مولانا و طبیعتاً کتاب مثنوی، دیوان غزلیات، همه اینا تحت تأثیر این آدم برجسته و بزرگ به وجود اومده. یعنی هر جای مثنوی رو شما نگاه میکنید یا هر جای غزلیات شمس رو نگاه بکنید، نکته به نکته بر اثر اصلا این آدم بر اثر این دیدار شگفت‌انگیز بود که به این شکفتگی رسید که زبانش باز شد. بعضی از اساتید گفتن که ایشون قبل از دیدار با شمس هم غزلیاتی داشته، ولی همون اساتید باز تصریح کردن که اون غزلیات اصلا حال و هوا رو نداره، که اون رنگ و بو رو نداره، که مولانا در واقع مولانایی که ما میشناسیم بعد از این دیدار شگفت‌انگیز و تأثیر عظیم در روحشه که متولد میشه، بعد از اون دیداره که همه چیز زندگیش دگرگون میشه، نگاهش عوض میشه، اهدافش عوض میشه و انگار شمس تبریزی بهش میگه که آقا این چیزها رو بذار کنار. ولی شاید هم اصلا وقتی که با شمس دیدار میکنه، اون تحول روحی عمیق باعث میشه که ناخودآگاه اصلا همه چیز، یعنی اون چیزهایی که قبلا براش خیلی عزیز بود دیگه اون عزت و جایگاه رو نداره و چیزهای دیگه ای براش معنا پیدا میکنه، دنیای این آدم رو متحول میکنه. و طبیعتاً پیروی کردن از این بزرگان هم پیروی کردن از نگاهشونه، پیروی کردن از مسیریه که اینا رفتن در جهت تکامل روحی که به دست آوردن. و الا خب خوندن شعرها و حالا یه حالی هم کردن به قول معروف ممکنه لحظه‌ای حال ما رو خوش کنه و دوباره اگر لیز بخوریم برگردیم توی اون شرایط خیلی دست و بالمون رو نمیگیره. من خیلی کوتاه فقط یه غزل از دیوان غزلیات شمس رو میخونم. همونجوری که گفتم هر جا که ما دست بذاریم کلمه به کلمه در واقع انگار با شمس مواجه هستیم. فرمود که اگر آن می که خوردی به سحر نبود گیرا، بستان ز من شرابی که قیامت است حقا. اگر آن می که خوردی به سحر نبود گیرا، بستان ز من شرابی که قیامت است حقا. چه تفرج و تماشا که رسد ز جام اول. چه تفرج و تماشا که رسد ز جام اول. دومش نعوذ بالله چه کنم صفت سوم را. غم و مصلحت نماند همه را فرو درآمد. غم و 2 تا چیز نمیمونه، یکی غم نمیمونه، یکی مصلحت. غم و مصلحت نماند همه را فرو درآمد. پس از آن خدای داند که کجا کشد تماشا. تو اسیر بو و رنگی. توی این غزل انگار خیلی اگر آدم حواسش نباشه متوجه نمیشه که الان کی داره حرف میزنه. اولش کیه که داره حرف میزنه، که داره این شراب رو داره معرفی میکنه یا به اصطلاح تعارف میکنه. و بعد اینجا میگه تو اسیر بو و رنگی، به مثال نقش سنگی بجهی.
چو آب چشمه ز درون سنگ خارا. تو اسیر بو و رنگی به مثال نقش سنگی، بجهی چو آب چشمه ز درون سنگ خارا. بده آن می رواقی هله ای کریم ساقی. خب الان اینجا رفته سراغ ساقی، پس اول انگار ساقی بود که داشت می رو معرفی میکرد، ولی اینجا خود اون کسیه که پایین نشسته و درخواست می داره میکنه. بده آن می رواقی هله ای کریم ساقی، چو چنان شبم بگویم سخن تو بی محابا. قدحی گران به من ده به غلام خویشتن ده. بنگر که از خمارت نگران شدم به بالا. نگران شدم بدان سو که تو کرده ای مرا خو. که روانه باد آن جو که روانه شد ز دریا. اینم یه غزل کوتاه و مختصر به همین مناسبت زیبایی که ما رو سهیم کرده، ما رو در واقع بهره‌مند کرده از وجود منور مردی که بالاخره ما هر هفته میایم پای سفره این آدم میشیم.